بسم الله الرحمن الرحیم. دومین جلسه تحت عنوان اهمیت درختکاری هست. ما پیرو جلسه گذشته که گفتیم که خداوند در سوره یاسین فرمود که نحن نحیی الموتی و نکتب ما قدموا و آثارهم، اعمال همه انسان ها رو ثبت میکنیم و همچنین آثار اون اعمالی که بر جای میماند. طبق پیرو قرآن کریم عزیزان، اعمال ما دو دسته تقسیم میشه. یه سری اعمال مثل نماز و روزه و خمس و حج و اینها اگر مرگ ما فرا برسه پرونده بسته میشه، اینا جز آثاری ندارن. همون موقعیتی که شما این عمل رو انجام میدید نوشته میشه. اما یه سری اعمال هستن که بعد از رفتن ما به عالم برزخ همچنان این پرونده مفتوحه. یکی از اونها اهمیت بحث درختکاریه، یعنی یکی از اعمالی که میتوان بعد از مرگ اون حساب کرد و آثار معنوی داره درختکاری. خیلی فکر میکنن اسلام اصلا به این چیزا توجهی نداره، در حالی که ما وقتی که رجوع به قرآن میکنیم و رجوع به آیات و روایات اسلامی میکنیم میبینیم که عنایت ویژه پیغمبر اکرم ائمه معصومین به نگاهشون به گیاهان، به درختان و سفارش به کاشت اون، سفارششون به منع از قطع درختان، تازه اونم در 14 قرن قبل که جمعیتی نبوده مثل حالا که اینقدر نیازی برای پاکیزه کردن هوا باشه. امروز محققین به راز تأکید اسلام پی بردن. پیغمبر اکرم در توصیه فرمودن دقت کنه اهمیت درختکاری را. اگر قیامت فرا برسه بهترین و برترین کار با اینکه قیامت نزدیکه درختکاریه. داره اگر در دست شما یه نهالی باشه چنان که بتواند بر نخیزد تا نهال بکند به استقبال قیامت برود، خیلی عجیبه. و همچنین پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودن که مسلمانی نیست که بذری بیفشاند یا نهالی بنشاند و از حاصل آن بذر و نهال پرنده یا انسان یا چرنده بخورند براش صدقه می‌نویسن. حالا اگر کسی واقعا در عمرش 10 تا 20 تا 100 تا 200 تا درخت رو بکاره و ازش مواظبت بکنه تا مادامی که اون درخت، چون بعضی درخت‌ها هستن من تو بعضی از شهرهای ایران می‌بینم این سابقه مثلا 300 ساله 400 ساله 500 ساله داره و هر کی زیر سایه اون می‌نشینه. درختانی که از سایه استفاده میکنه، از برگ او، از میوه او، از وجود اون بهره میبرن، این پرونده کسی که این درخت رو کاشته باز به براش می‌نویسن. و قطع کردن درختان و آسیب رسوندن به درختان به شدت مورد نکوهش قرار گرفت در روایات اسلامی و به شدت نهی شده. امام صادق علیه السلام در حدیثی فرمودند درختان میوه را قطع نکنید که خداوند بر سر شما عذاب سختی فرو می‌ریزد. یعنی تلازم قطع درخت میوه برابر با این که خداوند عذاب سختی بر شما فرو می‌ریزه. و در اهمیت این مسئله به حدی است که پیغمبر اکرم همواره به رزمندگان اسلام سفارش می‌کرد شما در صورتی که جای پیروز شدید درختانی که باش برخورد می‌کنید قطع نکنید و بماند. و امام علی علیه السلام نقل میکنه هنگامی که پیغمبر گروهی رو به جهاد میفرستاد به آنان چنین راهنمون میداد که فرزندانم با نام خدا حرکت کنید، مبادا به کشتن زنان، پیران و کودکان مبادرت کنید و همچنین قطع درختان رو پیشه نکنید مگر درختی که مانع جنگ یا مانع بین شما و مشرکین باشد. فلذا ما قبل از اینکه به عالم برزخ سیر داده بشیم، تعداد درخت اگر واقعا هر ایرانی یه درخت سالانه بکاره چقدر در تلطیف هوا مؤثره. فلذا واقعا اونا که دلشون برای آخرت میتپه و میخوان صدقه‌ای داشته باشن از این کار دوری نکنن. امیدوارم این دومین مورد هم مورد اهتمام جدی مؤمنان الهی قرار بگیره و در عالم برزخ از برکات درختکاری در عالم مادی استفاده کنن. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.